35 سال جنایت، کارنامه تاریک سید علی خامنه‌ای. این موضوع این قسمت از برنامه وضعیت قرمز است. مهمان این قسمت ایرج مصداقی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. ایرج، سید علی خامنه‌ای چگونه به رهبری رسید و چه جنایت‌هایی رو در این 35 سال مرتکب شده؟ سید علی خامنه‌ای در خرداد ماه سال 68 در واقع یه شانس تاریخی آورد، یه حادثه، یه اتفاقی که هیچگاه دیگه تکرار نمیشه یا نمیتونست بشه. خامنه‌ای در رویاهاش هم نمیدید رهبری رو، همونجوری که خودش هم وقتی انتخاب شد عنوان کرد که وای به اون اسلام و وای به مملکتی که من کاندیدای رهبریش باشم. ولی الان میبینید 35 ساله که او در مسند رهبری هست و در واقع اگر او فقط چند ماه از ریاست جمهوریش باقی مونده بود، اگر او اتفاق یا مرگ خمینی به اون ترتیب خیلی سریع از زمانی که آیت الله منتظری برکنار شد تا خامنه‌ای به جانشینی خمینی رسید، اگر این فاصله کوتاه یک کمی طولانی تر شده بود، مطمئنا خامنه‌ای هیچ شانسی نداشت. چون اگر یادتون باشه در دیماه سال 66 خمینی با اون توسری که به خامنه‌ای زد، عملاً او دیگه به فکر بازنشستگیش بود و اینکه یک گوشه‌ای بره برای خودش بگیره. منتها دست حوادث زد و خامنه‌ای رو در سال 68 در حالی که هیچ چشم‌اندازی برای جانشینی نداشتن، او رو ابتدا به موقت به رهبری انتخاب کردن. رفسنجانی با این حربه آماده شد که او رو از خمره رنگرزی مجلس خبرگان بیرون بیاره و چون میدونستن که او نه صلاحیتشو داره به لحاظ فقهی و نه به لحاظ قانون اساسی چنین اجازه داده میشه، به همین دلیل رفسنجانی با حربه رهبری موقت او رو انتخاب کردن ولی بعداً این دائمی شد و میبینیم که امروز به چه ترتیبی در اومده. یعنی خامنه‌ای که فاقد هر گونه صلاحیتی بود، یک شبه این مقام آیت اللهی هم رسید. دستور دادن که از این به بعد او رو باید آیت الله هم خوند. خامنه‌ای که تقریبا هیچ سوابق روشنی در حوزه علمیه نداره و تنها مراحل ابتدایی یا میانی حوزه علمی قم و حوزه علمی مشهد رو پشت سر گذاشته و میدونیم حتی خمینی از اون عنوان حجت الاسلام و نه حجت الاسلام و المسلمین یاد میکرد به خاطر مرتبه پایینی که او داشتش. به همین دلیل خامنه‌ای خودش رو فاقد چنین شرایطی میدونست. ولی خب در هر صورت نظام اسلامی برای ادامه حیاتش نیاز داشت به ولی فقیه و به همین دلیل با عجله و با توافقی که بین جناحین رژیم صورت گرفت. ببینید اون موقع صدر انقلاب زنده بودن، یعنی جناحین مختلف از کسایی مثل موسوی خوئینی ها و یوسف صانعی گرفته تا آذری قمی، مؤمن و یزدی و امثالهم عملاً خامنه‌ای رو پذیرفتن و در چنین شرایطی که جناحین مختلف رژیم به توافق رسیده بودن، او تونست به این موقعیت دست پیدا کنه. موقعیتی که دیگه امکان نداره پیش بیاد و بتونن سر کسی به توافق برسن. درست ممکنه که از یک مجلس خبرگان یک نفری بیرون بیاد، ولی این که برای مدت‌ها در صورت با کنار بتونه حرف آخر رو بزنه، دیگه چنین امکانی براشون نیستش.
خب نگاه کنید، این سوال ازت بپرسم چجوری تونستن که منتظری رو کنار بذارن؟ آیا کنار گذاشتن منتظری برنامه‌ای بود که از زمان خمینی کلید خورده بود، یا اینکه نه اون کینه و اون دشمنی و اون بحث رهبری که شکل می‌خواست بگیره سبب شد که منتظری رو کنار بذارن؟ چون می‌بینید داخل مثلا فایل‌های سخنرانی که از منتظری هست حمله شدیدی به خامنه‌ای میکنه و بعد از اونه که اون اتفاقات میفته و هست رو اینجور مسائل شکل میگیره. آیا دسیسه خامنه‌ای و خمینی بود یا اینکه نه اصلا از زمان خمینی هم این برنامه وجود داشت؟ ببینید، دسیسه خامنه‌ای نبود. خامنه‌ای اصلا در موقعیتی نبود که بتونه دسیسه کنه و اتفاقا خامنه‌ای خیلی تلاش میکرد با آیت الله منتظری نزدیک بشه تا بتونه در دوران جانشینی آیت الله منتظری موقعیتی پیدا کنه. میدونیم خامنه‌ای در همون سال 66 در بهمن ماه جایزه رو به کتاب آیت الله منتظری در ارتباط با همون ولایت فقیه و اینها اعطا کرد و همچنین میدونیم در جریان کشتار 67 هم خامنه‌ای نزد آیت الله منتظری رفته بود در قم و به ایشون گفته بود که دارن زندانیان چپ رو اعدام می‌کنن. بنابراین به گونه‌ای جلوه داده بود که اساساً من همراه شما هستم یا هم فکر شما هستم و مخالف این وضعیت هستم. این موقعیت خامنه‌ای است. این دو موضوعی که بسیار بسیار مهم بوده و خامنه‌ای سعی کرده خودش رو در کنار آیت الله منتظری نشون بده، برخلاف این مواضع خامنه‌ای که بلافاصله بعد از رسیدن به ولایت فقیه و جانشینی خمینی اتخاذ کرد علیه آیت الله منتظری و دشمنی کینه توزانه‌ای که علیه ایشون نشون داد. اما ببینیم در واقع آیت الله منتظری خودشون میگن تعیین پست جانشینی و رأی مجلس خبرگان به ایشون در واقع نوعی توطئه بوده برای سوزوندن آیت الله منتظری. ایشون میگن خودشون اصلا مایل نبودن و بعد هم قرار نبوده که چنین اتفاقی بیفته. در واقع وقتی که ایشون با توجه به دشمنی هایی که با ایشون بود، با توجه به اینکه خب ایشون قدرتی هم نداشتن در زمانی که جانشین میشن، بنابراین او رو سیبل تهاجمات مخالفینشون میتونست قرار بده. و میدونیم که اگر آیت الله منتظری به پست جانشینی انتخاب نشده بودن، زمانی که خمینی مرد به طور قطع و یقین به طور اتوماتیکوار مجبور بودن برن سمت آیت الله منتظری و نه هیچ کسی دیگه‌ای و نه هیچ کسی چنین موقعیتی رو می‌داشت. اما از اونجایی که ایشون در پست جانشینی بودن و بعد توسط خمینی برکنار شدن، عملاً ایشون رو سوزوندن و امکان این که بتونه ادامه بده نبود. اما چه کسانی بیشتر تو این موضوع برکناری آیت الله منتظری فعال بودن؟ ببینید، یکیش خود احمد خمینی شخصا بود و رئیس شهری. اونها هر کدومشون هم اهداف متفاوتی رو دنبال می‌کردن. رئیس شهری به دنبال تهیه یا در واقع زمین سازی برای به قدرت رسیدن پدرزنش یعنی علی مشکینی بود و به همین دلیل به دشمنی با آیت الله منتظری میپرداخت، چون فکر میکرد با توجه به نظراتی که آیت الله منتظری داشتن در نامه‌هاشون به خمینی نوشته بودن که اطلاعات شما روی ساواک شاه رو سیاه کرده، عملاً در دوران آیت الله منتظری هیچ شانسی برای ادامه حضور در قدرت نخواهد داشت. به همین دلیل او یکی از دشمنان اصلی آیت الله منتظری بود و دسیسه و توطئه برای برکناری ایشون. احمد خمینی در واقع از زمانی که جای پدرش یا نماینده پدرش در نشست‌های دولت یا همفکری هایی که یا تصمیماتی که قرار بود گرفته بشه در سران قوا بین خامنه‌ای، موسوی اردبیلی و رفسنجانی، احمد خمینی هم مشارکت داشت. احمد خمینی یواش یواش دور برش داشت که خودش بشه جانشین پدرش و به همین دلیل او نقش بسیار مهمی در توطئه علیه
آیت الله منتظری و جانشینی پدرش داشت. برای همین بود که مجمع روحانیون مبارز رو از دل در جامعه روحانیت مبارز بیرون کشید، یعنی با یه سزارین بیرون کشید. میدونیم کسانی که مجمع روحانیون مبارز رو تشکیل دادن تمامشون از نزدیکان احمد خمینی و از گردانندگان دفتر خمینی بودن. اگر به لیست اسامیشون نگاه کنید تماما جزو دفتر خمینی بودن و از نزدیکان احمد خمینی. مثلا از موسوی اردبیلی گرفت، از مهدی کروبی گرفته تا موسوی خوئینی ها، از سراج گرفته تا عبدالواحد لاری، تا سراج الدین موسوی تا مثلا جلالی خمینی، محمد خاتمی، آشتیانی، هر کدومو که نگاه کنید در اون دوران از نزدیکان شیخ حسن صانعی، از نزدیکان احمد خمینی هستن یا در دفتر خمینی هستن، موسوی بوجنوردی. ببینید همه اینا نزدیکانش هستن. و چرا احمد خمینی اینو درست کرد؟ اساساً مجمع روحانیون مبارز چرا تشکیل دادن؟ میدونید در سال 66 تشکیل دادن برای اینکه احمد خمینی اگر بخواد جانشین پدرش بشه، اون وقت نیاز داره به یک بازوی روحانی، نیاز داره به اینکه تو حوزه دستی داشته باشه. این رو درست کردن برای موقع. منتها فرصت کم بود که احمد خمینی بتونه اول آیت الله منتظری رو کنار بزنه و بعد بتونه خودش جانشین بشه. ببینید کسانی که کیفرخواست علیه آیت الله منتظری نوشتن کیا بودن؟ قبل از اینکه آیت الله منتظری، اساساً قبل از اینکه ایشون برکنار بشه، یه نامه‌ای رو انصاری و کروبی و حمید روحانی 3 نفری علیه آیت الله منتظری نوشتن. یعنی چی؟ یعنی به نوعی قداست او رو شکوندن و بعد خط قرمزها رو شکوندن تا حمله بعدی رو بتونن انجام بدن. فلاحیان قدم بعدی رو اومد. وقتی که این کار رو انجام دادن در سال 67 در اسفند 67 فکر میکنم، یعنی زمینه رو ایجاد کردن برای برکناری. و بعد اون توطئه رو احمد خمینی و دفتر به قول معروف امام انجام دادن و اسناد مربوط به کشتار 67 رو به خارج از کشور رسوندن، نامه آیت الله منتظری رو، و در واقع انتشار اونها رو احمد خمینی به اطلاع پدرش رسوند و گفت این کار رو آیت الله منتظری کرده و ضربه آخر رو به این ترتیب وارد کرد. و عملا احمد خمینی نویسنده نامه ها بود، به تایید پدرش میرسوند. ولی میگم این فاصله کوتاه، به فاصله 2 ماهه بین برکناری آیت الله منتظری و مرگ خمینی، احمد رو عملاً فرصت بهش نداد تا بتونه بقیه سناریوشو پیش ببره. میدونیم همون موقع کرباسچی که استاندار اصفهان بود توی جلسه استانداران پیشنهاد رهبری احمد خمینی رو کرده بود، منتها میگم فرصت نبود و به همین دلیل نتونست و احمد خمینی جانش رو روی این مسئله گذاشت. خب این از چند تا نکته الان، یعنی به نوعی میشه گفت احمد خمینی همون مجتبی خامنه‌ایه که امروز وجود داره، دوتاشون در یک راستا برای رسیدن به قدرت دارن صحبت میکنن. با توجه به صحبتی که کردی در کل حرف هایی که زدی، خب بی‌ثباتی و شهوت شهرت از ابتدای جمهوری اسلامی بین مسئولین بوده. به عنوان مثال کروبی که میاد اون دستیسر رو چی میکنه، بعد سال 88 با میرحسین موسوی میبینیم به نوعی به دامن منتظری باز
میگرده یا اینکه منتظری هنوز سال 88 اونقدر بین طیف سنتی انقلاب میلیون 57 فکر می‌کنم محبوبیت داشت که اون گونه حاشیه به وجود اومد، اون گونه اتفاقات در قم و نجف آباد شکل گرفت و بنا به روایت مستقیمی که از یکی از نزدیکان درجه یک منتظری من شنیدم، مثلا فیلم های شکنجه همسر سعید امامی باز به واسطه بیت منتظری یعنی به واسطه پسر منتظری منتشر میشه، هرچند که هیچ وقت گردن نگرفتم، اما نسبت به این قضیه یه اطمینان نسبی من دارم. چگونه بود که منتظری نتونست به قدرت بازگرده با اینکه بین طیف سنتی یا طیف انقلابیونی که خیلی پایبند به اون شورش 57 بودند قدرت داشت و محبوبیت داشت؟ ببینید آیت الله منتظری زیاد به دنبال قدرت نبود. واقعا یکی از به نظر من صادق‌ترین نیروهای خود نظام اسلامی آیت الله منتظری بود که واقعا دنبال قدرت نبود و یک پرنسیپ هایی برای خودش داشت. ببینید آیت الله منتظری نقش اساسی داشت در پس از انقلاب عرض می‌کنم در تصویب قانون ولایت فقیه و اساساً آیت الله منتظری نقش اساسی داشت در کنار گذاشتن پیشنویس قانون اساسی و در واقع تصویب یک قانون اساسی جدیدی که توسط حوزه علمیه قم و آخوندها و اینا نوشته شده. بماند که اساساً آیت الله منتظری اگر به همون مسائل در واقع شرعی برگردیم، اینها به نظر من نوعی خیانت بود به موکلینشون، برای اینکه اینها فقط یک ماه فرصت داشتن و وظیفهشون بررسی پیشنویس قانون اساسی بود. یعنی مردم به اینها، همونا که حالا رأی داده بودن، به اینها چنین اجازه‌ای داده بودن یا اینها رو وکیل خودشون کرده بودن که در این حیطه کار کنن. درست مثل این که من یک کسی رو بهش در واقع اختیار میدم، وکیل خودم میکنم که مثلا میخوام بگم زمین منو بفروشه یا مثلا ماشینمو بفروشه، فکر کنید این بره مثلا طلاق زن من بگیره. این کاری بود که اینها کردن. اینها موکلین بهشون اختیار داده بودن در عرض یک ماه بیان و بررسی بکنن پیشنویس قانون اساسی رو. اینا رفتن اونجا پیشنویس قانون اساسی رو گذاشتن کنار، یه چیز دیگه از اول خودشون نوشتن و آیت الله منتظری نقش داشت. ببینید بسیاری از این حکام شرع دادگاه‌های انقلاب توسط آیت الله منتظری انتخاب شده بودن و اساساً یک مثلا میتونم بگم یه آدمخورایی مثل هادی غفاری یا حتی موسوی تبریزی، اینها با حکم مستقیم آیت الله منتظری اینا حاکم شهر شده بودن و بسیاری از این حکام شهر از طریق ایشون تایید شده بودن. بنابراین این رو باید در نظر داشته باشیم. ولی با این حال آیت الله منتظری مطلقاً به دنبال قدرت نبود. یک تعهد دینی میدید فعالیت‌هاش رو و خیلی خیلی با اون چی که عنوان میکرد به نظر من همخوانی داشت. وقتی میگفت مثلا در نگاه علی ابن ابی طالب نمیدونم قدرت اندازه عطسه بز ارزش نداشت، واقعا برای خودش اندازه قدرت اندازه عطسه بز براش ارزش نداشت. به همین دلیل هیچ موقع به دنبال تثبیت موقعیت خودش نبود، هیچگاه به دنبال این نبود که به قدرت برسه. به همین دلیل هم در جریان کشتار 67 وقتی بهش اطرافیانش همه میگن آقا مریضه، شما دست نگردار، شما سکوت کن که از این مرحله بگذریم، بعداً شما در واقع هر چیزی که صلاح میدونی اون موقع انجام بده. ببینید منتظری چی جوری فکر میکرد و از کجا معلوم من زودتر نمیرم. ببینید او یعنی در واقع به آنچه که وظیفه خودش میدونست بدون کوچکترین درنگی عمل میکرد، علی‌رغمی که تمام اطرافیانش مخالف بودن که در ارتباط با کشتار 67 مبادا موضع گیری کنه. برخلاف نظر همه اونها موضع گیری کرد، ایستاد و در مقابل خمینی ایستاد. سال 65 در مقابل خمینی ایستاده بود، اونجایی که گفت من حاضرم تا دم جهنم با شما بیاد اما تو جهنم با دون نمیام، و اون نامه شدیداللحن رو خطاب به خمینی نوشت و روی موارد شکنجه، تجاوز در زندان‌ها تاکید کرد و به صراحت هم عنوان کرد که من
در واقع با اطلاع کامل از موضوع زندان‌ها برای شما صحبت میکنم. و اینم من بگم، من در مهر ماه سال 63 یک دفترچه 40 برگ، یعنی میشه 80 صفحه گزارش از وضعیت زندان‌ها نوشتم. اون موقع همچنان لاجوردی سر کار بود و به جنایت مشغول بود. از طریق نماینده ایشون آقای حسین علی انصاری نجف آبادی به دستشون رسوندم و بعد خودش اومد به من گفت آیت الله منتظری این رو داده شخصا. بنابراین میخوام بگم وقتی آیت الله منتظری میگفتش که من اطلاع کامل از وضعیت زندان ها دارم، دروغ نمیگفت، راست میگفت. جدا از نمایندگانش که خب بهش اطلاع میدادن، در سال 63 خیلی فعال شده بودن. خب کسایی مثل من یا کسایی دیگه حتما بودن، مطالبی رو نوشته بودن و به دست ایشون رسونده بودن. بنابراین میخوام بگم آیت الله منتظری اساساً دارای دفتر و دستکی نبود که بخواد دنبال قدرت بره. ایشون وقتی جانشین بود برای حفظ جانشینیش کاری نمی‌کرد یا تشکیلاتی نداشت. حالا که برکنار شده بود، 10 سال بود و در سال 88 شده بود 20 سال از برکناریش میگذشت، عملا دیگه نه قدرتی داشت. به خونهش حمله کرده بودن، اطرافیانش رو زندان کرده بودن، همه جا علیه او دسیسه چینی کرده بودن. خب هیچ تقریبا میتونم بگم آخوند در واقع در دانه درشت در قدرت نبود که از ایشون دفاع کنه. بنابراین به نظر من آیت الله منتظری هیچ شانسی نداشتن برای برگشت به قدرت. خب ایرج، با توجه به اینکه خب نگارش میکنی، کتاب‌های متعددی رو نوشتی و در حال نوشتن هستی، چند تا یه سوال مهم واسم چون احساس میکنم که آیت الله منتظری یک شخصیت سفید یا مثبت داری تعریف میکنی و از طرفی میگه قدرتی نداشته، از اون طرف برام به گفته خودت دفتر 40 برگ واسش میفرستی. نمیدونم افرادی مثل هادی غفاری یا موسوی تبریزی یاد که قاضی اون فاجعه حکومتی سینما ریکس بود و این شخص روی کار اومده و برده بوده. آخوند خوب هم میگه داریم. بعد اینکه میگی دنبال قدرت نبوده، اگه دنبال قدرت نبوده چگونه افراد این گونه رو به سمت میرسونده یا اینکه از داخل قوطی در می آورده؟ اینو به پاسخ بدی. دوباره برمیگردم سراغ موضوع اصلی برنامه که خامنه ای است. ببینید، آدم‌ها رو بایستی به نظر من در واقع اونجوری که هستن و بودن ببینیم. هر کسی در زندگی سیاسیش میتونه نقاط مثبتی داشته باشه، نقاط منفی داشته باشه. آیت الله منتظری یکی از به نظر من چهره‌های استثنایی تاریخ ایرانه. کسیه که به خاطر دفاع از حقوق مخالفین که نه دشمنانش، میدونیم که پست جانشینی رو از دست داد، ایستادگی کرد، پافشاری کرد و عملاً هم عقب نشینی از هیچ کدوم از موازش نکرد، چرا که بهش رسیده بود. آیت الله منتظری اگه بخوایم نگاش کنیم باید به این ترتیب ببینیم که او میتونست مسیر دیگه رو بره، میتونست سکوت کنه مثل بقیه. تنها کسی بود که در کشتار 67 اعتراض کرد، هیچ کسی دیگه ای نکرد. حتی بسیاری از روشنفکران ایران صداشو در نیاوردن. حتی زمانی که اومدن خارج از کشور دقیقاً در جریان بودن. حتی یه شعر در خفا نسرودن. شما شاملو رو میبینید دیگه. ببینید کسی که اتفاقاً وقتی اون همه گذشته داره و اون همه ادعا داره، در ارتباط با کشتار 67 حتی یک اثر از خودشون باقی نذاشتن. آیت الله منتظری به خاطر کشتار 67 مقامش رو از دست داد، موقعیت خودش و خانواده‌اش رو از دست داد. بنابراین به نظر من آدم‌ها رو بایستی به این ترتیب، یعنی سیاه ندید، سفید ندید، در واقع اون چیزی که بودن و اون جوری که حرکت کردن دیده شد. بله، آیت الله منتظری گفتم در اون موارد نقش داشت و میدونیم که تنها کسیه که به صراحت اشتباهاتش رو مطرح میکنه. در ارتباط با موضوع بالمثل سفارت آمریکا میگه اشتباه کردیم.
میاد به صراحت عنوان میکنه، گروگانگیری رو رد میکنه، انتقادات خیلی زیادی به خودش میکنه در ارتباط با گنجوندن اصل ولایت فقیه به این ترتیب که در قانون هست، اشتباهش رو میپذیره. ببینید اینها چیزای کمی نیست که او پذیرفته، ولی این به نظر من در واقع مسئولیت ایشون رو کم نمیکنه در ارتباط با همین دادگاه‌های انقلاب، همین حکام شهر، همین قانون مجازات اسلامی، همین اتفاقاتی که افتاده. یعنی وقتی که می‌خوایم صحبت کنیم باید دو طرف ماجرا رو ببینیم. ببینید ایشون یه همچین کارهایی کرده، یه همچین اشتباهاتی کرده، یه همچین دخالتی داشته در این همه فجایعی که اتفاق افتاده، و از اون طرف باید ببینیم که ایشون چه کارهایی رو هم انجام داده. یادمون باشه ایشون به دفاع از کسانی برخاست که پسرش رو کشته بودن و این ویژگی‌های مثبت آیت الله منتظری بود. بعد از برکناری هم میدونیم که همیشه پافشاری کرد رو حقوق مردم ایستاد و اون انتقادات رو در واقع از خودش کرد. ولی خب بله، منم موافقم حضور یک کسی مثل موسوی تبریزی تا آخرین روزها که رفت آمد داشت به خونه ایشون، یکی از نقاط سیاه یا تاریک کارنامه آیت الله منتظری است، به خاطر اینکه اون نقش بسیار بسیار بزرگی در جنایت داشت، یکی از بزرگترین جنایتکاران نظام نکبت اسلامی بود. بله اینا نقاط تاریک ایشون. من به عنوان یه دهه 60 که خب به هر حال در دهه 60 متولد شدم، به باور من منتظری هیچ فرقی با خامنه‌ای یا خمینی نداره. تنها فرقش این است که در جنگ قدرت نتونست، زورش نرسید، نتونست موفق بشه. واسه من به عنوان یک دهه 60 که حالا سالیان سالم هست، بیش از 17-18 سال دارم کار روزنامه نگاری میکنم و اینا، به باور من منتظری این گونه است. واسه دیگران میتونه طوری دیگه باشه، هر چقدر که صحبت‌های شما هم خیلی مستند و بجا بود. ایرج که روایتی هست که حالا تایید نشده است ولی خب زبون به زبون چرخیده که خامنه‌ای جایی برگشته گفته که خمینی مخالفین خودش رو میکشت الان، ولی من مخالفین خودم رو اعدام میکنم. از طرف دیگه داخل صحبتات گفتی که خامنه‌ای به سراغ منتظری میره در مورد اعدام چپ‌ها، میگه که چپ‌ها رو دارن اعدام میکنن. چگونه همچین شخصی که این حرفو میزده یا این که به سراغ منتظری میره که بگه که آقا چپ‌ها رو دارن اعدام میکنن، یه کاری بکن و اینها، به جایی میرسه که تا گردن که هیچی، تا چند نسل بعدش به خون ملت ایران آغشته است؟ نه ببینید، در واقع میگم افراد در یک زمانی در قدرت هستن، یک زمانی که در واقع دارن موقعیت خودشون رو در خطر میبینن. خامنه‌ای در سال 67 در شهریور ماه سال 67 عملاً هیچ قدرتی نداشت و از اونجایی که فکر میکرد آیت الله منتظری جانشین میشن، میخواست موقعیت خودش رو تثبیت کنه. حتی آیت الله منتظری به صراحت عنوان میکنن در همون گفتگوشون، میگه من نمیدونم حالا خامنه‌ای نمیدونست اعدام مجاهدین رو یا خودش اینجوری در واقع جلو من نشون میداد. چون آیت الله منتظری میگه چطور وقتی که داشتن مجاهدین رو میکشتن صدا در نیامد، حالا اومد صدا در میاد، میگه مگه اونها، یعنی به گونه‌ای جلوه میده خامنه‌ای که اساسا خبر نداشته. و آیت الله منتظری خیلی ظریف اینو بیان میکنه و اونو به دروغگویی متهم میکنه. ببینید نکته اینجاست که خامنه‌ای همون رو هم داره دسیسه میکنه، همون هم داره دروغ میگه، همون هم حقه‌بازیشه. و بعداً هم وقتی خامنه‌ای میاد و میشه ولی فقیه، ببینید خامنه‌ای در جایی قرار میگیره که طبق همون شاخصهای حوزوی صلاحیتش رو نداره. خامنه‌ای حتی هیچگاه در سطوح بالای درس خارج فقه شرکت نکرده، چه برسه به این که حالا یهو بشه در واقع ولی فقیه، چطور یهو بشه بعد مرجع تقلید، بعد چطور بشه مرجع تقلید اعلم، بعد بشه مثلا امام. نگاه کنید اینا خودش که خامنه‌ای بهتر از هر کسی میدونه که واجد این شرایط نیست، ولی کن برای حفظ قدرت و اینکه خود قدرت عملاً افراد رو در مسیری قرار میده که برای تثبیت اون دست به هر جنایتی بزنن.
خب این قدرت بی حد و حصری که در اختیار خامنه‌ای قرار میگیره او رو در این مسیر جلو میبره. به همین دلیل خامنه‌ای میبینیم بیشترین جفا رو در حق رفسنجانی میکنه که عملاً حق به گردن او داره. همه این داستان به قدرت رسیدن خامنه‌ای دسیسه رفسنجانیه. اوست که میاد و به این ترتیب زمینه رو ایجاد میکنه برای اینکه مجلس خبرگان رهبری به او رأی بده و میبینیم به جای اینکه قدردان رفسنجانی باشه چجوری از او کینه به دل داره، چجوری سعی میکنه حتی بعد از مرگ رفسنجانی کینه خودش رو نشون بده، حتی حاضر نمیشه رفسنجانی رو مثلا عاقبت به خیر. میدونید ما همیشه میگیم خدا بیامرزدش تو فرهنگ عامه، در حالی که خامنه‌ای تو حتی نمازش بارها مطرح اونجایی که رفسنجانی گفتش که ما یعنی تو دعای نماز میت میگن ما از این مثلا جز خیر چیزی ندیدیم. خامنه‌ای نشد این رو حذف کرد، این رو نگفت و 7 دفعه گفت عفو که یعنی ببخشش. ببینید یعنی در واقع خامنه‌ای اینجوری حتی بعد از مرگ رفسنجانی او رو تحقیر میکرد و اینا همش نشون دهنده یک کینه‌ای است که خامنه‌ای داشت. بچه‌هاشو کرد زندان و در هر صورت خامنه‌ای کسیه که به ولی نعمت‌های خودش حتی خیانت میکنه. شما ببینید آقای آذری قمی رو که تلاش بسیاری کرد خامنه‌ای از صندوق خبرگان بیرون بیاد، از خمره خبرگان بیرون بیاد، به اون وضع فجیع او رو در بیمارستان تحت فشار گذاشتن. حالا حتی گفته میشه که به نوعی میشه گفت به قتل رسوندن، حتی دکترش رو بعداً در تصادف کشته شد. می‌بینید همه اینا بیانگر شخصیت خامنه‌ای است. وقتی با کسانی که اون خدمت رو در حق او کردن اینگونه برخورد کرد، ببینید در مقابل مخالفین چه میکنه، در مقابل مردم چه میکنه، چه جنایاتی رو مرتکب میشه برای حفظ قدرتش. اینه که خیلی در واقع برای شناخت خامنه‌ای باید اینو توجه داشته باشیم که او از پتانسیل بسیار زیادی برای جنایت برخورداره یکی، و بعد باید توجه داشته باشیم که خامنه‌ای کینه‌توز بیرحمه و در این ارتباط کوچکترین لغزشی انجام نمیده. در مورد بچهای هاشمی رفسنجانی که گفتی، خب این نکته رو باید بگم، خب آقا دزدی کرده بودن، پول ملت رو خورده بودن در هر حکومت، هرچند که اصلا سیستم قضایی ایران مردود، خامنه‌ای دیکتاتور، جنایتکار، تروریست، تفکرات تروریستی داره، ولی خب در مورد بچهای هاشمی رفسنجانی که اشاره کردی، خب قاعدتاً دزدی کرده بودن دیگه، مال مردم رو خورده بودن در هر سیستم سالمی، هرچند که سیستم قضایی ایران هم سالم نیست، به زندان میرفتند. در مورد بحث امامیت و اینا صحبت کردی، خامنه‌ای خیلی تلاش کرد که جان ببینید فائزه هاشمی مطلقاً به خاطر در واقع خوردن پول مردم و اینا نه دستگیر شده. فائزه هاشمی به خاطر مخالفتاش با خامنه‌ای، اظهاراتش نسبت به خامنه‌ای و مواضعی که علیه او و سیاست‌های حاکم گرفته، برای این دستگیرش کردن فائزه هاشمی رو و به خاطر همین هم حکم گرفت. حتی مهدی هاشمی هم به خاطر نقشش تو 88 دستگیر شد و حالا برای مهدی هاشمی البته پرونده اقتصادیش رو مطرح کردن، ولی او یه پوششی بود برای این داستان، ولی برای فائزه هاشمی حتی اون هم نبود و اساساً ربطی به موضوعات اقتصادی و این که حالا رژیم به نوعی به دنبال این هست که احقاق حقوق مردم رو بکنه که نبوده. نه، رژیم که به دنبال حقوق مردم نیست، ولی خب فائزه هاشمی به باور من دادخواه اون پدرشه و اون قدرتی که از پدرش گرفته شد رو میخواد قدرت به خانواده خود هاشمی بازگرده در جمهوری اسلامی، نه اینکه بعد از مرگ خامنه‌ای به دست مجتبی خامنه‌ای برسه. سید علی خامنه‌ای خیلی تلاش کرد، خیلی هزینه کرد که بهش در جامعه مردم عام امام بگند و به عنوان امام خامنه‌ای خطابش بکنن. قشر خیلی کمی از جامعه این کار رو دارن میکنن که کسانی هستن که اصولا یا به قدرت نزدیکن یا اینکه به بیت نزدیکن. چطور نتونست به اینجا برسه با توجه به هوشی که داره، با
توجه به شناختی که نسبت به وضعیت‌های اسطوره‌ای نمیدونم ادبیات رو میشناسه، میدونه که چطوری باید خودش رو تعریف بکنه از لحاظ فرهنگی و اسطوره‌ای در حوزه‌های فرهنگی خودش رو تعریف بکنه و آدم عوام فریبیه. چگونه نتونست که بخش خاموش جامعه رو فریب بده و عام مردم اون رو امام خامنه‌ای خطاب بکنند؟ ببینید اینی که کسی به عنوان امام خوانده بشه اینجوری نیستش که شما اراده کنید و مردم چنین لقبی به شما بدن. به نظر من اگه آیت الله منتظری هم ایشون به ولایت فقیه میرسید یا جانشین خمینی میشد، امام منتظری بهش گفته نمیشد. ببینید به خاطر که در یک موقعیت تاریخی خاصی در یک زمان خاصی خمینی به عنوان امام خمینی مطرح شد، در یک شور و حالی و در یک داستانی که در سال 57 اتفاق افتاد و در یک موقعیت که مردم واقعیتش متوجه خطر بزرگی که داشتن مرتکب می شدن نبودن. بنابراین توی همچون شرایطی این موضوع امام خمینی مطرح شد و اینکه می‌خواستن یه چیزی رو در مقابل شاه ایجاد کنن. ببینید این موقعیت دیگه تکرار نمیشه. همین دلیل شکلی بر خامنه‌ای خیلی تلاش کرد، از سپاه پاسداران تلاش کرده، بسیاری از در واقع سایت های وابسته به اونها، خبرگزاری ها، رسانه ها، مراکزی که توسط خود خامنه‌ای بهشون پول تزریق میشه، تلاش کردن خامنه‌ای رو امام خامنه‌ای خطاب کنن، اما نشد. ببینید از روز اول هم بوده ها، یعنی همون در سال ابتدایی دهه 70 اولین بار امام خامنه‌ای رو حشمت الله طبرزدی و احمدی نژاد که اون موقع با هم بودن اینها درست کردن. اینها امام خامنه‌ای گفتن ولی نگرفت. بعد یک دهه طول کشید تا یواش یواش خامنه‌ای دوباره شروع کنه به این داستان. ببینید وقتی یک کسی مثل آیت الله منتظری میاد و با اون صراحت خامنه‌ای رو محکوم میکنه و میگه اساسا این صلاحیت این نداره و مرجع بازی، اینو میگه مرجع بازیه، یه سری بچه اطلاعاتی میخوان اینو بکننش مرجع، کسی که خب قبولش ندارن حتی به این عنوان چجوری میخواد امام بشه. این فقط آیت الله منتظری نیست. خب شما پدرزن علی لاریجانی برید نگاه کنید ببینید چی میگه آیت الله وحید خراسانی. او برگشت گفت با یه جفتک اومده شده آیت الله، با یه جفتک شده آیت الله العظمایی. خامنه‌ای رو با جفتک خطاب میکنه. وقتی دو نفر از مراجع اعلم در ایران مثل وحید خراسانی، مثل آقای منتظری میان میگن این با یه جفتک میخواد فلان بشه، آذری قومی سر چی اومد اساسا جلو خامنه‌ای ایستاد؟ او که خودش خامنه‌ای رو کرده بود رهبر، سر اینکه خامنه‌ای میخواد ادای مرجع در بیاره. اینا به هیچ وجه مراجع سنتی قبول نداشتن که خامنه‌ای میتونه مرجع بشه، چون میدونستن خامنه‌ای داره چنین صلاحیتی نیست. کسی که داره چنین صلاحیتی نیست که دیگه نمیتونه بشه امام. که بله اونایی که مزدور خامنه‌ای هستن و حقوق‌گیر او هستن و اینها، بله اونا میان مطرح میکنن و به همین دلیل امکان این که جا بیفته نیستش، امکان این اصلا وجود نداره. حتی آیت الله منتظری هم امکان نداشت که بتونه دارای چنین لقبی بشه. صحبت پایانی چیزی داری ایرج؟ ببینید بایستی توجه داشته باشین که خامنه‌ای در چند دهه گذشته بر یک پایه حکومتش رو به نظر من اداره کرده و اون بیرحمی مطلقه. ببینید خامنه‌ای یک تجربه داره، تجربه‌ای که در دوران ریاست جمهوری و رهبریش این رو از سر گذرونده. اونم تجربه اتحاد جماهیر شوروی. ببینید در دوران ریاست جمهوری خامنه‌ای موضوع پروستوریکا و گلاسنوست در اتحاد جماهیر شوروی توسط گورباچوف این سیاست پی گرفته شد که نتیجهش شد فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی و جدایی بسیاری از جمهوری هایی که قبلا در واقع همراه با روسیه اتحاد جماهیر شوروی رو تشکیل میدادن. خامنه‌ای این رو دیده
خامنه‌ای اینو تجربه کرده و اینکه بعداً اروپای شرقی چجوری حتی جدا شد از اون اردوگاه سوسیالیسم. به همین دلیل خامنه‌ای شدیداً مخالفه هر گونه تحول یا اصلاحات اقتصادی و سیاسی است. جلوی هر نوع اصلاحات اقتصادی و سیاسی می‌ایستیم. چرا؟ چون اصلاحات اقتصادی در پیش باید اصلاحات سیاسی رو پی بگیری، اگر نگیری همون زمینتون میزنه، همون باعث ایجاد بحران‌های عظیم میشه. اینا رو خامنه‌ای میدونه، تجربه کرده، خوبم ازشون درس گرفته. بنابراین مخالف هر گونه تحوله و ببینید چجوری با مشت آهنین حکومت خامنه‌ای درست بعد از اینکه به قدرت میرسه با جنبش‌های اجتماعی بعد از جنگ روبرویه. از مشهد گرفته که همین رئیسی رو فرستاد برای سرکوب، میدونیم جنبش‌هایی که در اسلام شهر بوده، در شیراز بوده، در قزوین بوده و اینها همه رو سرکوب کردن و بعد رسید به جنبش دانشجویی در تهران. در دوران خامنه‌ای سیاست جدیدی رو دستگاه امنیتی در پی گرفت، اون هم سیاست ربودن زندانیان سیاسی سابق و کشتن اونها که در ارتباط با زندانیان مجاهد. من خیلی ها رو میشناسم، دوستان خود من بودن، بعد از آزادی دوباره دستگیر شدن، ربوده شدن، به قتل رسیدن، حتی خانواده هاشون هیچ اطلاعی از سرنوشت اونا ندارن، به گونه‌ای هم جلوه میدادن گویا بچه هاشون رفتن عراق، الان نزد مجاهدینن. در این جنایت بود که رژیم رفت پای قتل کشیشای مسیحی، قتلای روشنفکران، تلاش برای به درد انداختن روشنفکران، اتوبوسشون رو، و بعد هم دیدیم قتلای زنجیره‌ای. اینا همه یک سلسله جنایاتی است که در دوران خامنه‌ای اینها رو شکل دادن و بعد از اینها میبینیم دوباره سرکوبی که مثلا در جنبش 88 هست، 96 هست، 98 هست، 1401 هست. اینا سلسله در واقع جنایاتی است که خامنه‌ای خودش پشت این ماجرا هست و خامنه‌ای که یک آخوند دونپایه‌ای پیش نبوده، میبینیم چگونه خامنه‌ای رشد داده خرافه رو در کشور. ببینید یه جایی مثلا مسجد جمکرانی بوده بین راه قم کاشان، یه چیزی متروکه، این رو تبدیل کردن به یک بیزینس و تجارت بزرگ برای اشاعه خرافه. میدونید چه اتوبانایی کشیدن اونجا، چه در واقع هتل و مهمونسرا و اینها اونجا درست کردن و چه درآمد عظیمی رو از اونجا کسب میکنن و چه مخارج عظیمی از بودجه کشور به اونجا تحمیل میکنن و اونجا شده در واقع به عنوان یک پایگاه بزرگ برای به اصطلاح مذهبیون و عملا این به نوعی خرافه رو اشاعه میدن و میبینیم در طول این سالها خامنه‌ای چه کرده در ارتباط با نابودی منابع ملی کشور. شما نگاه کنید ببینید چه کردن با کشورهای دیگه، با پایتختهای دیگه، هر جایی که پا گذاشتن ویرانه تحویل دادن. از بیروت رو نگاه کنید، عروس شهرهای اروپایی بوده، ببینید چه بر سر یمن آوردن، ببینید چه بر سر دمشق آوردن. ببینید اینها بخشی از جنایاتی است که خامنه‌ای مرتکب شده و بودجه کشور رو صرف نابودی دیگر شهرهای دنیا کرده. ببینید امروز غزه رو دارید ملاحظه میکنید، امروز درگیری که با اسرائیل ایجاد میکنن، بودجه عظیمی که در واقع صرف این همه
جنگ افروزی میشه و بعد این همه خون که ریخته میشه، بیگناهانی که این وسط جونشون رو از دست میدن، اینا همه سیاست‌های خامنه‌ای است. ببینید ما در طول 20 سال گذشته، فقط حالا 35 سالش نمیگم، فقط 20 سال گذشته ما 1000 میلیارد دلار فقط ضرر کردیم، نتونستیم نفتمون رو بفروشیم، گازمون رو درست بفروشیم، نتونستیم سرمایه گذاری کنیم. توی این فاصله لااقل 1000 میلیارد دلار بیشتر ضربه به منابع طبیعی ما خورده و به نابودی منابع نفتی و گازی ما رسیده. باید توجه کنیم دیگر کشورهای منطقه دارن به خاطر این همه بدبختی که مردم ما متحمل میشن کشورهای خودشون رو میسازن. کشورهای حوزه خلیج فارس رو نگاه کنید، ترکیه رو نگاه کنید و بعد ببینید چجوری حتی کشورهای جنگ زده مثل عراق و افغانستان موقعیت بهتری از ایران اقتصادشون داره. اینا تماما ناشی از سیاست‌های نابخردانه خامنه‌ای است و این همه دست به دست هم داده تا ایران در مسیر نابودی قرار بگیره. ایران، جغرافیای ایران الان میتونه با تهدید روبروه. ببینید بیشترین دشت‌های ایران با خطر فرونشست روبرو هستند. اصفهان احتمال نابودیش میره یا در واقع تخریب گستردهش میره. بالاترین میزان ما فرونشست دنیا رو داریم. ما بالاترین میزان فرسایش خاک رو در دنیا داریم. اینا همه و همه در واقع در سایه نکبت نظام اسلامی است. ایرانی که میتونست یا این امکان رو داشت یا در مسیر این قرار داشت که به یک کشور آباد و پیشرفته تبدیل بشه، توسط خامنه‌ای، خمینی و نظام نکبت اسلامی و همه کسانی که دستن در کار این حکومت بودن از روز اول تا کنون به جایی رسیده که ایران در واقع این مجموعه با خطر نابودی مواجهه. ببینید هر مغول به ایران حمله کرد ولی ایران در خطر نابودی نبود، ولی امروز ایران در خطر نابودی است، موجودیت ایران. و میبینیم که ایران چجوری تبدیل شده به عنوان یه مستعمره مثل روسیه و چین. شما ببینید چینی ها وقتی حتی حمایت میکنن از ادعاهای ارضی امارات، حتی رژیم نمیتونه اینها مخالفت کنه. سفیرش رو فرا میخونن، یه تودهنی بزرگ چین میزنه بهشون، میگه ما همچنان موازمون ثابته و مواضع امارات رو تایید میکنه و تودهنی به خامنه‌ای میزنن. شما نگاه کنید وقتی که اینها رئیس جمهورشون رئیسی به روسیه میره چه برخورد تحقیرآمیزی باهاش میکنن. اینا تماما هیچ کشور استعمارگری با مستعمرش اینجوری برخورد نمیکنه که اینها با نظام نکبت اسلامی برخورد. زنده باشی. به باور من آخوند خوب یا آخوند شریف نداریم. خامنه‌ای و خمینی و منتظری و هاشمی رفسنجانی و محمد خاتمی و همه‌شون به باور من دیکتاتوری بیش نیستند و دستانشون به خون ملت ایران آغشته است و مخالف هویت ملی من و توی ایرانی هستند. همونجور که ایرج گفت، اینها ایران رو به جایی رسوندند که هر اتفاق ناشایست و ناخوشایندی میتونه برای کشور عزیزمون ایران بیفته، مگر اینکه ملت هوشیار باشند، ملت بفهمند که فقط خودشون رو دارند و به یکدیگر تکیه کنن و هویت ملی و ملی گرایی رو روز به روز گسترش بدن تا شاید بشه مقابل حمله هایی که در صورت میگیره، نقشه هایی که برای ایران عزیزمون کشیدند و اتفاقات ناخوشایندی رو که میخوان واسه کشور عزیزمون ایران رقم بزنن، بتونیم جلوی اونها رو بگیریم. و به باور من تنها کسی که میتونه رهبریت این قضیه و آلترناتیو این انقلاب ملی باشه شاهزاده رضا پهلوی است. لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید و کسانی که بیرون از ایران هستید پایین سوپر چت و تانکس رو میتونید بزنید. از برنامه میتونید حمایت مالی بکنید. اونهایی که از طریق پیپال بخوان کمک کنن میتونن در اینستاگرام یا توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. ملت شریف ایران بی قضا بلا باشید. ملت شریف ایران، مرواتون به همه روز
توسط جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.